بسم الله الرحمن الرحیم. از دعاهایی که در صحیح بخاری آمده است خواهران عزیز امروز میگیریم دعای ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخره حسنة و قنا عذاب النار و این چنین بعضی از دعاهای بده که پیامبر صلی الله علیه و سلم به مشرکان و دشمنان دین و دشمنان الله کرده بودند. حضرت انس میگویند کان اکثر دعاء النبی ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخره حسنة و قنا عذاب النار. حضرت انس میگویند یکی از دعاهایی که پیامبر زیاد آن را میگفتند، یعنی خیلی زیاد همین دعا را تکرار میکردند، این دعا بود که خیلی میدونید در آیت 201 سوره بقره آمده است که الله میگوید و من الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا و ما له فی الاخره من خلاق و منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخره حسنة و قنا عذاب النار. در دوامش اولئک لهم نصیب مما کسبوا میگوید، یعنی بعضی انسان های هستند که فقط دعایشون دنیا هست. ربنا آتنا فی الدنیا، خدایا به ما از مال و ملک ته، از خانه زیبا ته، از فرزند ته، یعنی همیشه از دنیا طلب میکنن. یعنی این هم خیلی مذمت شده است که یک انسان مسلمان از الله فقط دنیا رو طلب کند، دنیایی که چندین بار گفتیم که فقط متاع زودگذر است. و الله میگوید این گونه انسان هایی که فقط از الله دنیا طلب میکنند برای آنها از آخرت یگان نصیبی نیست. اما آنهایی که دعا میکنند که ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخره حسنة و قنا عذاب النار، خدایا به ما هم در نیکی های دنیا را بده هم نیکی های آخرت را و خدایا ما را از عذاب جهنم نجات ده. کسایی که این گونه دعا میکنند خداوند به دعای آنها نگاه کرده برای آنها میدهد. و پیامبر هم همیشه، یعنی اکثریت همین دعا رو میگفتند که ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الاخره حسنة و قنا عذاب النار، خدایا تمام خوبی های دنیا رو از فرزند صالح، از همسر صالح، از خانه و از در و از بایگری و از عزت و تمام خوبی های دنیا رو به ما ده و این چونین تمام خوبی های آخرت را و ما را از آتش جهنم نجات ده. که این دعا هم باید از دعاهای دائمی ما باشد که از الله هم دنیا را بپرسیم که دیگر خیلی میدانید از کپروک یا گفتیم از مقدمه های آخرت است که با عمل کرده هایمون در دنیا به آن وطن اصلی میرسیم و هم تمام خوبی های آخرت را بپرسیم که اصل زندگی در آنجاست و هم از آن آتش دردناک که خداوند با رحمتش مایان را نجات دهد از آن طلب نجات کنیم. اکنون خواهران عزیز یک موضوع خیلی بزرگ است، باب دعای علی المشرکین، باب درباره دعای بد کردن به مشرکان. همین گونه فکر هم هست، یعنی بعضی ها چنین اعتقاد دارند که پیامبر اصلا به کسی دعای بد نکردند و همیشه دعایشان خوب بود. ولی وقتی انشاءالله امروز میخوانیم و به سیره پیامبر صلی الله علیه و سلم نگاه میکنیم، پیامبر بعضا و بعضی از قبیله ها چگونه که برای طائف فقط گفتند خداوند و اینها را هدایت کن، با بعضی قبیله ها دعای بد نکردند اگرچه از آنها مصیبت و سختی دیدند، اما با بعضی دیگر دعای بد کردند. و برای همین برای ظالم دعای بد کردن، برای یک انسانی که ظلمش همه جا را فرا گرفته است، یا برای مشرک دعای بد کردن یا برای کافر دعای بد کردن اصلا گناه نیست. بعضا فرض می شود که از دستت چیزی نمی آید برای کافر دعای بد کنی، برای ظالم دعای بد کنی. پیامبر صلی الله علیه و سلم از ابن مسعود روایت است که دعا کردند که اللهم اعنی علیهم بسبع کسبع یوسف، یعنی وقتی که مشرکان خیلی و خیلی پیامبر رو اذیت میکنن، در مکه پیامبر باره دعا میکنن که خداوندا تو به من کمک کن و همان گونه که خشکی و قحطی به قوم یوسف آمده بود در زمانی که یوسف در
زندان بودند و بعضاً برآمدند، همون خشکی و قحطی زمان یوسف را بالای مشرکان مکه خودت نازل کن. در شرحش آمده است که بعد از همین دعای پیامبر مشرکین را اینقدر قحطی از همه جا فرا میگیرد که حتی حیوانهای خودمرده را میخورند و پیامبر میگویند دیگر دعا کن که این قحطی از بالای سر ما برود. یعنی وقتی اذیت مشرکان زیاد شده بود، پیامبر دعا کرده بودند که اینها را به گرسنگی و تشنگی و قحطی گرفتار کن، همان قحطی که در زمان یوسف آمده بود. و این چنین پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی در جنگ احزاب از همه طرف چه منافقین چه مشرکین چه یهود مدینه رو احاطه میکنن، پیامبر دعا میکنن که اللهم منزل الکتاب سریع الحساب اهزم الاحزاب اهزمهم و زلزلهم. خداوندا، یا که اهزم الاحزاب، خداوندا تو نازل کننده کتاب هستی، تو در حساب کردن یعنی مردم را در اعمالشان محاسبه کردن خیلی سریع هستی، خیلی تیز هستی. خدایا تمام این گروه هایی که از اطراف ما را احاطه کردن، خداوندا خودت اینها رو بگریزان، نابودشان کن و به قلب اینها زلزله یعنی ترس و وهم انداز که با این دعای پیامبر به یگان جنگ سردی و خنکی می شود و همه این احزاب یا این گروه هایی که مدینه رو آمده احاطه کرده بودند گریخته می روند. و حدیث دیگر از ابو هریره هست که ابو هریره می گویند پیامبر صلی الله علیه و سلم در نماز خفتن، نماز ویتر نه، در نماز خفتن در 4 رکعت وقتی که سمی الله لمن حمیده گفته از رکوع بالا شدند دعا کردند اللهم انجی عیاش ابن ابی ربیعه، اللهم انجی ولید ابن الولید، اللهم انجی سلمه ابن هشام، اللهم انجی مستضعفین من المؤمنین، اللهم اشدد وطأتك على مضر، اللهم اجعلها علیهم سنین کسین یوسف. میگویند این 3 نفر عیاش ابن ابی ربیعه که برادر ابو جهل لعین بود از طرف مادری، ولید ابن ولید که برادر خالد ابن ولید بود و میداند پدرش از رؤوس مشرکان بود، و سلمه ابن هشام که این هم از برادر ابو جهل بود. این 3 نفر اسلام می آورند و بعدی که اینها اسلام می آورند مشرکین نمی گذارند که اینها بیایند به کجا؟ به مدینه و اینها رو بسته میمونند، اینها رو بسته میمونند، گرسنه و تشنه عذاب میدهند. و پیامبر در نماز خفتن بعد از 4 رکعت همیشه این دعا رو میکنند که خدایا نجات ده ولید ابن ولید رو، خداوندا نجات ده سلمه رو و خداوندا نجات ده عیاش رو و خدایا خدا نجات ده تمام بیچارگان از مؤمنان رو و خداوندا این مدر یعنی قریش که این عذاب مشقت رو بالای مسلمان ها می آورند، خداوندا به اینها عقوبتت رو عذابت رو سخت کن و همان گونه که در قوم یوسف خشکی و سختی بود بالای اینها هم آن خشکی و آن گرسنگی را بیاور. و سبحان الله این دعاهای پیامبر اشاره بر آن میکند که زمانی که از حد ظلم ظالم گذشت، خدایا این ظالم را نابود کن، خداوندا جزای این را تیزتر بده، خدایا بیچارگانی که در دست این ظالمان در عذابند خودت نجات دهگویان دعا کردن، آن هم در نماز فریضه. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم در ویتر نه، در 4 رکعت نماز خفتن در فرض حتی بعد از رکوع این دعا را کردند و بعدا اینها الحمدلله نجات می‌یابند و چگونه که می‌دانید خداوند مشرکان را همه را نابود می‌کند. و این چنین حدیث دیگر هست که پیامبر از انس ابن مالک روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم تقریبا 70 نفر از بهترین قاری ها، از بهترین انسان های صالح را به قبیله های اطراف میفرستند، به اسیه و دیگرها، که اینها به جای اینکه دعوت آنها را پذیرند
خائنی میکنند و گردن میزنند، 70 نفر رو میکشند. و حضرت انس میگویند این وزمین ترین سخت ترین روزها بود برای پیامبر که پیامبر 1 ماه کامل در نماز بامداد، یعنی در فرض نماز بامداد، برای این گروه دعا کردند که خداوند اینها را لعنت کن و بالای اینها عذاب بیاور. برای آنکه اینها چیکار کردند؟ اینها این طایفه بهترین ما رو اون هم با فریب کشتن. یعنی پیامبر در روزهای سخت، در حالتهای عذاب، در نماز فرض حتی چیکار میکردن؟ دعا میکردن.